حمام‌ها با کاربری نظافت و پاکیزگی ریشه در تاریخ کهن این مرز و بوم دارند. حمام‌ها در قدیم علاوه بر ارائه خدمات بهداشتی و نظافتی از لحاظ ارتباطات اجتماعی اهمیت بسیاری داشتند. دیدارهای هفتگی و بسیاری از مراسمات مربوط به عروسی با فضای حمام آمیخته شده بود. در گیلان تعدادی از حمام‌های تاریخی باقی ماندند که به ثبت ملی رسیده که در این ویدیو به آنها میپردازیم. قبل از هر چیز خوشحال میشیم که با لایک و کامنت و سابسکرایب کانال از ما حمایت کنید. در گذشته‌های نچندان دور مهمترین شاخصه محلات وجود یک یا چند باب حمام عمومی بود. بر اساس سفرنامه میرزا ابراهیم در حوالی سال 1276 قمری رشت 17 حمام عمومی داشت. تعداد این حمام‌ها به گفته رابینو نایب کنسول انگلیس در رشت در اوایل قرن 20 35 باب حمام بود که امروزه چند باب حمام از رشت قدیم باقی مانده است که با وجود ثبت در فهرست آثار ملی وضعیت خوبی ندارند. حمام پیرسرا یا گلزار رشت مربوط به دوران احمدشاه قاجار است که به استناد کتیبه سردر آن در سال 1332 هجری قمری ساخته شده است. بنا دارای 2 ورودی است. مهمترین شاخصه میراثی این حمام کاشیکاری زیبای سردرب بالای طاق و طرفین درب ورودی و همچنین کاشی‌های منقش رختکن است که به دلیل ریزش سقف از دید عموم پوشیده مانده است. حمام مذکور در سال 1352 خورشیدی به 2 قسمت مردانه و زنانه تفکیک و بازسازی شد و تا سال 1381 مورد استفاده قرار گرفت. در سالیان گذشته و پس از متروک شدن این حمام از این بنا به عنوان تجاری استفاده می‌شد، اما همکنون کاملا بلا استفاده شده است. سردر حمام گلزار یا حمام پیرسرا در سال 1383 به ثبت ملی رسید. حمام حاجی یا حمام ساغری سازان معروف به حمام حج فروش. این حمام در دوران قاجار و در محله ساغری سازان رشت بنا شد. کاشیکاری‌های این حمام قدیمی صحنه‌ای از شاهنامه را به تصویر می‌کشد که رستم با دیو سپید در حال مبارزه است و کاری از مشهد یوسف کاشیساز، کاشیکار معروف رشت است. این حمام نیز در سال 1383 به ثبت ملی رسیده است. متاسفانه هر چند سال یک بار سازمان میراث دستی بر آن می‌کشد و تا باری دیگر رها می‌کند. از این رو ساختمان حمام رو به تخریب می‌رود. حمام گلشن لاهیجان. این حمام در زمان فتحعلی شاه قاجار ساخته شده است که در مقابل مسجد جامع و بقعه 4 پادشاهان قرار دارد. این بنا در گذشته دارای خزینه‌ها و حوضچه‌های متعددی بود، ولی به دلیل امتداد خیابان امروزه تنها نیمی از آن پابرجاست. در صحن حمام گلشن 8 ستون سنگی قرار دارد که بزرگترین گنبد این حمام با 8 متر ارتفاع در میانه این ستون‌های سنگی میباشد و تمامی صحن توسط کفپوش‌های موزاییکی تزیین شدند. بر اثر زمین لرزه در سال 1369 قسمت زیادی از این حمام زیبا تخریب شد. این حمام در سال 1334 به ثبت ملی رسیده است. حمام مریان تالش توسط یکی از خانهای منطقه ساخته شده و کار ساخت این حمام در سطح شیبدار زمین توسط معماری آلمانی انجام شده است. این بنا به شکل مربع و گنبدی شکل است که نوع مصالح به کار رفته در آن از گچ، سنگ، خشت و ملات بوده است. متاسفانه بسیاری از نقاشی‌های دیواری و کاشیکاری‌های تزئینی این حمام در طول سالیان به سرقت رفته است. این حمام قدیمی که در اراضی روستای آقولر از روستاهای ییلاقی شهرستان تالش قرار دارد، در سال 1382 به ثبت ملی رسیده است. حمام کهنگویه در املش. این حمام تنها یک ورودی داشته و ورود به آن از طریق رختکن میسر بوده که امروزه به دلیل بالا بودن حجم تخریب‌ها این بخش قابل رؤیت نیست و تنها از روی شواهد میتوان دریافت که احتمالاً دری چوبی برای ورود افراد به رختکن وجود داشته است. مردم محلی که در گذشته از این بنا استفاده کردند به یاد دارند که این بنا هر روز باز بوده و صبح تا عصر برای بانوان و در ادامه شبها برای آقایان بوده است. این حمام قدیمی در سال 1382 به ثبت ملی رسید. حمام درگاه رودسر. حمام قدیمی درگاه و محوطه آن در دهستان اشکور بالا از بخش رحیم آباد و کمی دورتر از آبادی درگاه قرار دارد. حمام تا چند سال پیش مورد استفاده اهالی روستا بود و کم کم به صورت مخروبه درآمد. به دلیل عدم رسیدگی و بازسازی ساختمان حمام رو به خرابی گذاشته و وضعیت نامناسبی دارد. این بنا نیز در سال 1382 به ثبت ملی رسید. حمام پیربازار که در سال 1399 به ثبت ملی رسیده، واقع در شهرک پیربازار از توابع رشت است.
بندر پیربازار در کنار مرداب انزلی محل ورود و خروج بیشترین کالاهای وارداتی و صادراتی گیلان و ایران و دارای یک خط راهن بود که اینک اثری از آن باقی نمانده است و حمام قرق واقع در شهرستان تالش که در سال 1391 به ثبت ملی رسیده است. سپاس که تا پایان این ویدیو همراه ما بودید. اگر علاقه‌مند به تاریخ و فرهنگ گیلان هستید میتونید ویدیوهای قبلی کانال رو هم مشاهده کنید.